در نیم قرن گذشته در تمامی تاریخ نویسی‌ها به همه ما دروغ گفته شد که مردم ایران به خیابان‌ها ریختند و شاه را سرنگون کردند. یکی از اسناد تاریخی آرشیو میتروخین باعث شد که تحقیقات خود را شروع کنیم و به دروغی تاریخی پی ببریم. در سال 2007 کتاب آرشیو میتروخین نوشته واسیلی میتروخین و کریستوف اندرو با تایید سازمان اطلاعات امنیت انگلستان MI6 منتشر شد. در صفحه 171 این کتاب سند فوق محرمانه کاگب سازمان اطلاعات شوروی رونمایی شد که تمام تاریخ معاصر ایران را به چالش کشید. در این سند کاگب اعلام کرد که دختر 21 ساله‌ای به نام فرح دیبا زمانی که دانشجوی معماری در پاریس بود توسط مأمورین این سازمان استخدام شد تا نقش سیندرلای ایرانی را بازی کند و اتحاد جماهیر شوروی با کمک وی بتواند پادشاهی ایران را به زیر بکشد. همه رسانه‌های فارسی درباره این سند هولناک کاگب به طور کامل سکوت کردند تا اینکه حدود 10 سال بعد در فصل 10 کتاب رفیق آیت الله به قلم امیرعباس فخرآور برای نخستین بار به این موضوع پرداخته شد که آنچه در ایران در زمستان 57 رخ داد یک انقلاب اسلامی نبود بلکه کودتای روسی بود که مجریانش در یک سو رفیق آیت الله و در سوی دیگر دفتر شهبانو فرح پهلوی یا رفیق ملکه قرار داشتند. در سالهای اخیر مصاحبه‌ها و مستندهای مختلفی از سید فرح طباطبایی دیبا همسر محمد رضا شاه پهلوی تهیه و پخش شده، اما هرگز از این سند ارائه شده توسط آرشیو میتروخین سوالی مطرح نگردید تا همچنان وی مانند سیندرلا نگینی بر تاریخ معاصر ایران معرفی گردد. در این مستند تلاش داریم تا تاریخ معاصر ایران را نه آنطور که رسانه‌های چپ و تاریخ نویسان کمونیست به ما گفتند، بلکه با اسناد و مدارک معتبر جهانی مورد بررسی قرار دهیم. آرمان انقلاب مشروطه این بود که بعد از انقلاب مشروطه پادشاه‌ها به ویژه در امور اجرایی و قانونگذاری دیگه در امور سه رکن کشور دخالت نکنند. در ایران ما مظفرالدین شاه اومد فرمان مظفر رو صادر کرد و قرار شد که برن قانون اساسی بنویسن و مشروطه به پا بشه و پادشاهی مشروط باشه به قانون، مشروط باشه به پارلمان. و به خاطر خیانتی که شیخ فضلالله نوری و روس‌ها کردن بعد از انقلاب مشروطه، بعد از اینکه دیدن نتونستن جلوی اون سیل انقلاب مشروطه رو بگیرن، اومدن مجلس رو به توپ بستن، با لیاخوفشون دیدن فایده نداره، بعد هر کاری کردن دیدن نه این موج انقلاب مشروطه قابل کنترل نیست. بعد روس‌ها اومدن گفتن بریم استحالش کنیم، اومدن متمم قانون اساسی به خورد قانون اساسی مشروطه دادن. یعنی در حین اینکه انقلاب مشروطه قرار بود نهاد پادشاهی رو حفاظت بکنه، ولی با این قضیه که مذهب رسمی توش گذاشتن و همه قدرت رو دادن دست شاه. یعنی شاه شد رئیس قوه مقننه، رئیس قوه مجریه و رئیس قوه قضاییه. از همونجا با دستکاری روس‌ها و تزریق اون مایع فاسد کننده متمم قانون اساسی فاسد شد. از روزهای اول خودش یک نفر تمام قدرت کشور در اختیارشه. دقیقاً خلاف روح قانون اساسی بود. اصلا قانون اساسی اومده بود نذاره یک نفر همه قدرت دستش باشه، ولی تو قانون اساسی مشروطه تعریف میشه که شاه رئیس قوه مجریه قضاییه مقننه، رئیس ارتش، ژاندارمری، شهربانی، ساواک، رئیس همه چی شاهه. این دوتا دو سم کشنده گردن پادشاهان ایران رو گرفت بعدن و به ویژه در دوران محمد رضا شاه فقید شاهدش هستیم. و این باعث شد که پادشاهان ایران یک پاشنه آشیل براشون به وجود بیاد.
خب روس‌ها خودشون میدونستن چه سمی به قانون اساسی تزریق کردن و میدونستن کجا این سم کار خواهد کرد و میتونن استفاده بکنن. و روس‌ها میدونستن این دقیقاً پاشنه آشیل پادشاهی ایرانه. وقتی که میایم حالا فست فوروارد میایم جلو، توی سال 57 توطئه روس‌ها میگن ما اگر بخوایم پادشاهی ایران رو ساقط کنیم فقط کافیه پادشاه ایران رو ساقط کنیم. اگر شاه رو بزنیم پادشاهی ساقط میشه. درست میگفتن. دقیقاً درست میگفتن. چرا مهمه که ما سال 57 رو انقلاب نبینیم؟ اون یک کودتاه، یا اون کسایی که در سال 57 داشتن کودتا میکردن قدرت رو به دست بگیرن، نایب السلطنه‌ای بودن برای خودشون و خیلی کارها میخواستن بکنن ولی نشد، از دستشون خارج شد و دیر فهمیدن که مهره بازی شطرنج روس‌ها بودن و الان دوره افتادن و میگن که مردم ایران لیاقت نداشتن که حکومت رو اومدن عوض کردن. که نه، اگر واقعیت رو بدونیم که مردم نبودن که حکومت رو عوض کردن، بلکه کودتاچیان بودن که داشتن خیانت میکردن به پادشاه ایران و اونها بودن اگر قراره کسی رو سرزنش بکنن جلوی آینه باید خودشون رو سرزنش بکنن، نه اینکه مردم بیچاره ایران رو که هزینه ها به گردن این مردم افتاد، بدبختی ها و خونریزی ها و مصیبت ها موند برای اون مردم. وگرنه کودتاچیان که خودشون اومدن خارج از کشور و رفتن خلاصه شروع کردن دنبال یک سری دلال هایی بگردن که جواهرات رو بخوان بفروشن و خیلی کارها بکنن و سرشون کلاه بره و اینور بکنن و اونور بکنن و تو رسانه ها برن و همه چیز باشه براشون، اما مردم ایران تاوان بلند پروازی های یک عده خیانتکار رو که به پادشاه فقید ایران داشتن در درون دربار خیانت میکردن، مردم ایران تاوانش رو پس دادن در نهایت و دارن همچنان پس میدن. این تعاریف رو وقتی که درست سر جای خودش بشونیم، اون وقت یه بخش بزرگی از مشکلات تاریخی که باهاش مواجه هستیم اونها حل میشه. یاد بگیریم واژه‌های تاریخی رو. هر چیزی که ملا به ما گفت، هر چیزی که کمونیست ها به ما گفتن، کمونیست ها تاریخ نگاران ما هستن متاسفانه، هر چیزی که اینها به ما گفتن نباید بپذیریم. برای درک بهتر آنچه در سال 57 در ایران رخ داده، باید به نمونه‌های تاریخی آن نگاهی بیاندازیم. یکی از این رخدادها انقلاب شکوهمند انگلستان یا Glorious Revolution می باشد. در سال 1625 در بحبوحه تنش‌های میان پادشاه و نهاد پارلمانی، چارلز استوارت اول به سلطنت رسید. این تنش به دلیل ادعای الهی بودن پادشاه بود و از این رو تن به حاکمیت پارلمان نمیداد. تضادها در عرصه قدرت چنان افزایش یافت که چارلز اول با انحلال مجلس در سال 1629 به مدت 11 سال بدون پارلمان حکومت کرد. در سال 1640 پارلمان انگلستان با ترکیب جدید زمینداران و بازرگانان شکل گرفت. از اقدامات مهم پارلمان محاکمه و اعدام نزدیکان شاه بود. در نهایت اختلافات منجر به نبرد مسلحانه میان پارلمان و حامیان آن و در مقابل پادشاه شد. رهبری جبهه پارلمان توسط الیور کرامول هدایت می‌شد که در نهایت این جبهه توانست با تسلیم چارلز اول در می 1646 به پیروزی برسد. پس از آن مجلس عوام دولت انگلستان را جمهوری اعلام کرد و کرامول نخستین رئیس جمهور جهان شد و پس از مدتی پادشاه چارلز اول در دادگاه به اتهام خیانت محاکمه و اعدام شد. پس از مرگ الیور کرامول در سال 1660 پارلمان جدید با بازگشت خاندان استوارت به صحنه قدرت تشکیل شد. از سال 1660 تا 1688 میلادی پارلمان انگلستان مجموعه قوانینی را به تصویب رساند که منجر به شکلگیری سلطنت مشروطه پارلمانی شد و به انقلاب 1688 انگلستان معروف شد. جان لاک، یکی از بزرگترین اندیشمندان عصر روشنفکری اروپا، در سال 1689 با نوشتن 2 رساله حکومتداری مختصات پادشاهی مشروطه را مشخص کرد.
با نگاه به این نوع تغییر رژیم در 1917 وقتی که توی روسیه تغییرات داره صورت میگیره، 1905 روسیه از ژاپن شکست خورد و خیلی سرفکندگی سنگینی به پا شد برای روس‌ها، فقر و گرسنگی سنگینی به پا شد براشون. بعد توی این اعتراضاتی که داره به وجود میاد کارگرها معترضن. در سال 1905 یک کشیشی هست به اسم کشیش گاپون، میره برای اینکه حق یه سری از کارگرها رو بگیره، اونها رو برمی‌داره میبره جلوی کاخ زمستانی تزار نیکولای دوم، تزار روسیه، که این کارگرها اعتراض کنن، تزار بشنوه. سربازها میان با اسب اون جلو وای میستن و بعد حتی میبینن مردم نزدیک شدن، تیر هوایی شلیک میکنن، اسب‌ها رم میکنن، بعد اسب‌ها میرن به سمت مردم میان به سمت و کاملا یک چیزی که قرار بود یک اعتراض صلح‌آمیز باشه به رهبری یک کشیش میشه صحنه زد و خورد بین کارگران و نگهبانان کاخ زمستانی تزار. بین دو طرف هم از سربازان هم از مردم 60-70 نفر کشته میشن تو این حادثه. لنین در تبعید بود، از اروپا یک بیانیه‌ای صادر میکنه و میگه تزار دستور داد سربازانش 4000 نفر از مردم را در مقابل کاخ زمستانیش بکشند. به عدد 4000 دقت بکنید. این بیانیه‌ای که لنین صادر میکنه شعله یک انقلابی رو در روسیه روشن میکنه که به اعتراضات گسترده‌ای از 1905 میانجامه تا 1917. برای 12 سال این اعتراضات جریان داشت، ولی با این اعتراضات نمیشد نتیجه گرفت، نمیتونستن تزار رو پایین بکشن. حتی بعد از اینکه جنگ جهانی اول هم روسیه میره درش شرکت میکنه، درسته که جنگ رو در نهایت بردن ولی فرسایشی ضعیف شدن. تا فوریه 1917 در روسیه پارلمان روسیه میاد تزار رو برکنار میکنه. همون روش کاری که پارلمان در 1688 در انگلستان انجام داده بود، همون رو میان اینجا هم پیاده میکنن. به جای اینکه حالا بیان قدرت شاه رو محدود بکنن، میبینن امکان وجود داره که به طور کامل اصلا کنار بزننش. و اتفاقی که میفته، کسانی که این کار رو میکنن در واقع منشویک ها بودن. اینها یک شاخه‌ای بودن از کمونیست های روسی که کم خشونت‌تر بودن، آرامتر بودن، به تغییرات دموکراتیک اعتقاد داشتن و اینها میان توی پارلمان قدرت رو به دست میگیرن و این شکلی میتونن تزار رو کنار بزنن، خانه نشین بکنن. یکی از اعضای خانواده تزاری رو میان میذارن به عنوان حالا بمونه، مثلا پادشاهی بی‌خاصیتی داشته باشه، ولی در واقع یک دولت موقتی تشکیل میشه که تمام قدرت منتقل میشه به اون دولت موقت. یعنی فوریه 1917 تغییر در روسیه صورت گرفت. ولی در اکتبر 1917، حالا بعد از فوریه 2 ماه بعد، همون لنینی که 12 سال پیش اون بیانیه رو درباره کشیش گاپون و کشتار جلوی کاخ زمستانی تزار صادر کرده بود که 4000 نفر کشته شدن، لنین حالا سوار قطار میشه، کنار صندلیش هم استالین میشینه. میان به اتفاق تعداد زیادی از بولشویک ها که اینها کمونیست های رادیکال روسی بودن، به خشونت بیشتری اعتقاد داشتن، برای خودشون یک گروه شبه نظامی قدرتمندی رو هم شکل داده بودن. اینا حالا بولشویک ها میان در اپریل وارد میشن به روسیه و در اکتبر 1917 انقلابی که در فوریه 1917 انجام شده بود توسط بولشویک ها هایجک شد با یک کودتا. بولشویک ها به رهبری لنین میان میریزن تو خونه ای که تزار با خانواده‌اش حبس خانگی اونجا. تزار و تمام اعضای خانواده‌اش رو قتل عام میکنن. و نیمه شب عملاً میریزن توی تمام ادارات دولتی، دولت موقت رو برکنار اعلام میکنن و عملاً به این شکل بولشویک‌ها قدرت رو هایجک میکنن و به دست میگیرن. حالا اتحاد جماهیر شوروی شکل گرفته. میگم اینا همه چون شبیه سازی میشه لازم ما بهش نگاه بکنیم. تمام اینها در سال 57 یک بار میبینیم در کودتای 57 برای ایران عیناً شبیه سازی میشه این تحولات. لنین کشته میشه توسط حالا استالین. بعد استالین که میاد اتحاد جماهیر شوروی رو شکل میده تا یک چند سالی
بولشویک‌ها میگفتن ما فقط نگاه به درون باید باشه، با بیرون کاری نداشته باشیم، بعد یه دفعه میافتن به جون بیرون. یکی از اولین نقاطی که به سمت شورش میبرن به دستور استالین ایران ماست. در شهریور 20 ارتش سرخ شوروی میاد ایران رو اشغال میکنه. از شمال ارتش سرخ شوروی میاد، از جنوب بریتانیا، ارتش بریتانیا برای اینکه جا نمونه دو طرف میان قیچی میکنن و ایران ما رو اشغال میکنن. پادشاه رو در وضعیتی قرار میدن، رضا شاه بزرگ رو، که چاره‌ای نداشته باشه، چون ارتش سقوط میکنه، ارتش نوپای شاهنشاهی ایران سقوط میکنه عملا در برابر دو امپراتوری که تو جنگ جهانی دوم دارن با آلمان میجنگن. و رضا شاه کار هوشمندانه‌ای که انجام میده، تلگرافی رو میفرسته برای رئیس جمهور آمریکا، از رئیس جمهور آمریکا کمک میخواد در برابر این دو امپراتوری اهریمنی و بعد از اون هم قدرت رو به پسر خودش واگذار میکنه و به تبعید میره. پادشاه جوان عملاً هیچ قدرتی در کشور نداره. کاملاً تهران داره توسط ارتش سرخ شوروی اداره میشه که حتی وقتی که قرار رئیس جمهور آمریکا بیاد به تهران، استالین برای روزولت پیام میفرسته که نرو توی محل اقامت سفیر آمریکا بمون، چون اونجا ناامنه، ممکنه بکشنت و این توی وضعیت جنگ جهانی دوم اینا که شوروی و انگلستان و آمریکا متحد هستن علیه هیتلر، اصلا خوب نیست که رئیس جمهور آمریکا اینجا مثلا تو ایران ترور بشه. برای همین استالین به رئیس جمهور آمریکا میگه بیا در سفارت شوروی، ما اینجا میتونیم امنیت تو برقرار بکنیم، اینجا اسکان پیدا بکنیم. پادشاه بسیار جوانه، هنوز نمیتونه کنترل بکنه شرایط رو. حتی وقتی که مهمانی تولد 69 سالگی نخست وزیر انگلستان گرفته میشه در باغ سفارت انگلستان، پادشاه جوان ایران رو دعوت نمیکنن. اومدن توی پایتخت ایران در تهران، بیخ گوش پادشاه جوان ایران دارن مهمانی تولد برگزار میکنن، ولی انقدر به پادشاه جوان احترام نمیذارن که دعوتش بکنن تو مهمانی خودشون. 1320 وقتی که ارتش سرخ شوروی میاد ایران رو اشغال میکنه، همراه ارتش سرخ شوروی به اعتراف اسناد آرشیو میتروخین، ارتشی از جاسوسان شوروی هم به ایران میاد و در سراسر ایران میرن لونه میکنن، تشکیل خانواده میدن توی ایران. حتی صحبت از هزاران جاسوس شورویه. و جالب، شهریور 20 ارتش سرخ شوروی وارد ایران میشه. 10 مهر، چند روز بعد، حزب توده اعلام موجودیت میکنه. حزب توده‌ای که توی کتاب آرشیو میتروخین، توی کتاب اینساید the KGB نوشته ولادیمیر کوزیچکین، افسر ارشد کاگبه، همشون تاکید میکنن که حزب توده خر خود حزب کمونیست حاکم بر شوروی بوده و رسما از اونجا هدایت میشد، پول، امکانات، مشاوره، همه چیز رو دریافت میکرد. تو خود کتاب آرشیو میتروخین میگه بزرگترین تارگت ایران بود. میگه هیچ کشوری به اندازه ایران روس‌ها بهش نگاه نداشتن. پس از ورود ارتش سرخ به ایران، جاسوسان سازمان امنیت شوروی در تمام کشور پراکنده شدند تا بتوانند طرح کرملین برای پایین کشیدن حکومت پهلوی را اجرا کنند. مطالعه وقایع تاریخ معاصر نشان می‌دهد ترور و کودتا دو نقشه اصلی روس‌ها برای رسیدن به این هدف بود که به تناوب مورد استفاده قرار می‌گرفت. ترور شاه جوان در سال 27، کودتای مصدق در سال 32، ترور سال 44، کودتای سال 57 و سرانجام ترور و قتل محمد رضا شاه پهلوی زنجیره‌ای از اقدامات روسیه علیه حکومت سلطنتی در ایران بود. ساعت 3 بعد از ظهر 15 بهمن 27 پادشاه جوان ایران در مقابل دانشکده حقوق دانشگاه تهران از اتومبیل پیاده شد تا در آیین 14مین سال بنیان نهادن نخستین سنگ آن به دست پدرش رضا شاه بزرگ شرکت کند، اما هدف 5 گلوله قرار گرفت. با اینکه شاه فریاد زده بود نکشیدش و زنده بگیریدش و ضارب تسلیم شده بود، اما هدف گلوله نظامیان قرار گرفت و در جا کشته شد.
او ناصر فخرآرایی از اعضای حزب توده بود که با کارت خبرنگاری روزنامه پرچم اسلام خودش را به شاه نزدیک و از روی پلکان به او شلیک کرده بود. محمد رضا شاه به شکل حیرت آوری از ترور نخست نجات یافت و کاگبه به سراغ اجرای کودتا رفت. ثمره بیش از 10 دهه تلاش سازمان امنیت شوروی با همکاری مستقیم به ویژه حزب توده ایران، تصاحب آشکار و پنهان بسیاری از کرسی‌های مجلس شورای ملی بود تا از این طریق بتوانند به همان شیوهی که در انقلاب روسیه در فوریه سال 1917 میلادی عمل شد، از درون مجلس و با شیوهی که کاملا دموکراتیک به نظر می رسید، محمد رضا شاه را از تخت سلطنت پایین بکشند و حکومتی وفادار به اتحاد جماهیر شوروی بر سر کار بیاورند. تابستان سال 32 خورشیدی آبستن حوادث بسیاری بود که بیش از هر جریانی حزب توده ایران با هدایت سازمان امنیت شوروی در آن نقش ایفا می‌کرد. حمایت فزاینده توده‌ای‌ها از نخست وزیر وقت ایران محمد مصدق این نگرانی را در دربار شاه و همچنین در ایالات متحده ایجاد کرده بود که رهبران شوروی در کاخ کرملین در آستانه دستیابی به رویای دیرین خود برای تبدیل ایران به ایرانستان و ضمیمه آن به اتحاد جماهیر شوروی قرار گرفتند. به این ترتیب میتوان گفت در فاصله سالهای 20 تا 32 خورشیدی سازمان امنیت شوروی به دنبال یک نوع انقلاب دموکراتیک و بدون خشونت و خونریزی در ایران بود. حکومت ایران نیز بیکار نماند و بلافاصله پس از تشکیل سازمان ملل متحد از اتحاد جماهیر شوروی شکایت کرد که قصد خارج کردن ارتش سرخ از ایران پس از پایان جنگ جهانی دوم را ندارد. این نخستین شکایت یک کشور از کشور دیگر پس از تشکیل سازمان ملل بود که با حمایت ایالات متحده از سوی دولت ایران صورت گرفت. 3 قطعنامه از 5 قطعنامه نخست سازمان ملل متحد نسبت به اختلافات ایران و شوروی اختصاص داشت. از دید دولت آمریکا و همچنین بریتانیا، ایران شاه کلید جلوگیری از گسترش کمونیسم بود. Iranian government and the government of the Soviet Union, it has been agreed that the Red Army evacuate all Persian territory by the 6th May 1946. در نهایت با فشار شدید دولت ایالات متحده و سازمان ملل متحد ارتش سرخ از ایران خارج شد، اما اقدامات سازمان امنیت شوروی در جهت تخریب زیرساخت‌های حکومت در ایران دست کمی از تخریب یک ارتش در یک نبرد تمام عیار نداشت. حزب توده و دیگر سازمان‌هایی که عباراتی همچون ملی و آزادی بخش را یدک می‌کشیدند و با حمایت مستقیم سازمان امنیت شوروی به وجود آمده بودند، ابزار این سازمان در مرحله اقدامات دموکراتیک علیه حکومت شاه بودند. مصدق از دودمان قاجاریه بود. او نواده دختری فتحعلی شاه قاجار محسوب میشد. وی در 19 سالگی با زهرا دختر آیت الله میرزا زین العابدین تهرانی امام جمعه تهران که داماد ناصرالدین شاه بود ازدواج کرد. بعد از انقلاب مشروطه مصدق برای تحصیل عازم اروپا شد. او در رشته حقوق از دانشگاه نوشاتل سوئیس فارغ التحصیل شد. موضوع پایان نامه دکترای مصدق وصیت در فقه اسلام و مذهب شیعه بود. مصدق با روی کار آمدن قوام السلطنه و تا پایان وزارت مشیرالدوله دوباره به سیاست برگشت و به ترتیب وزیر مالیه، استاندار آذربایجان و وزیر خارجه شد. وی سپس موفق شد در دوره 5 مجلس شورای ملی رأی آورده و نماینده مجلس شود. در سال 2600 ایرانی هستیم، 1300 ملایی و داره تحولات صورت میگیره توی ایران.
سید ضیا هست، سردار سپه هستیم. رضاخان داره کارهای بسیار بزرگی رو انجام میده. میخوان بیان قاجار رو بردارن و طرفداران سردار سپه میخوان جمهوری رضاخانی ایجاد بکنن در ایران. براش تلاش میکنن، نهضتی براش راه میفته، به ویژه از بهمن ماه سال 2602 ایرانی 1302 مولایی میبرن حتی توی مجلس که تصویب بکنن و سردار سپه به عنوان اولین رئیس جمهور ایران بیاد معرفی بشه. 9 آبان 1925 جناح اکثریت مجلس انقراض سلطنت قاجار و خلع احمد شاه را با 2 فوریت به شور گذاشت. از 85 نماینده حاضر 80 نفر رأی موافق و 5 نفر رأی مخالف دادند. یکی از این 5 نفر مصدق بود و در این مورد در مجلس نطقی کرد. کسانی میان میایستن جلوی این قضیه، از جمله آیت الله مدرس با کمک برخی از شاهزادگان قجر و منصبداران قجر از جمله مصدق السلطنه. اینها کسانی هستند که مخالفت میکنن با جمهوری رضاشاهی و میخوان سلطنت بیاد ادامه پیدا بکنه. 2 بار هم تلاش کردن که جمهوری رو داشته باشن، اجازه داده نشد بهشون و پادشاهی میاد شکل میگیره. بعد از پادشاهی رضاشاه، با اینکه مصدق با سلطنت وی مخالف بود، رضاشاه باز خواست که پست وزارت خارجه و نخست وزیری را به مصدق بدهد که وی قبول نکرد و به احمدآباد رفت. میایم به شهریور 20. حالا فکر کنید رضاشاه اومد، پادشاه ایران شد 16 سال، از 2604 ایرانی 1304 مولایی تا 1320 مولایی 2620 ایرانی. رضاشاه بسیار خدمات بزرگی را انجام و ایران رو میبره به سمت مدرن شدن. در تمام این سالها هم که پادشاه ایرانه، مدرس و مصدق 2 جریانی هستند که همه جوره دارن به پادشاه فشار میارن. سال 1941 با اشغال ایران و برکناری رضاشاه، مصدق از احمدآباد به تهران بازگشت و در انتخابات مجلس 14 شرکت کرد و با رأی بالا نماینده مردم تهران شد. در سال 1947 در دوره 15 مجلس مصدق نتوانست وارد شود، اما در سال 1949 مصدق وارد مجلس 16 شد. توی این دوره دیگه حالا ما میبینیم مصدق توی مجلس هم چون متحدین خودش توده‌ای ها رو داره، از طرف دیگه با آیت الله کاشانی که به نوعی رهبری معنوی مذهبیون رو هم به عهده داره، با هم دیگه بستن، با هم دیگه متحد میشن، دارن یک مسیری رو حرکت میکنن که به نوعی پادشاه ایران رو هی دارن عقب میزنن، توی کنج میبرن. شوروی تصمیم میگیره بیاد مجلس رو هم مال خودش بکنه. میره سراغ شهرهای مختلفی که اومدن دفاتر حزب توده رو زدن، کاندید معرفی میکنن از همش و با پولهایی که داره شوروی خرج میکنه به راحتی کاندیداهای حزب توده رأی میارن. میدونید چه نقابی میزنن به چهرهشون در اینکه کسی شک نکنه که اینا نوکران شوروی هستن؟ میگن ما ملی هستیم و بعد هم همشون با هم دیگه میگن ما یک جبهه‌ایم. اسم جبههشون میشه چی؟ جبهه ملی. بعد تو راستای ملی بهترین کاری بود که اگر میخواستن یک جامعه رو کمونیستی بکنن، نشنالیزیشن را بندازن. نشنالیزیشن ترجمهش به فارسی میشه ملی سازی. ملی کردن یعنی چی؟ یک کلاهبرداری بزرگ از طرف بولشویک ها بود. همه چیز رو گرفتیم دادیم دست یک شخصیت حقیقی به اسم ملت. ملت که شخصیت حقیقی نیست. ملت یک واژه است در تعریف یک جامعه. وقتی اسناد سازمان‌های اطلاعاتی شوروی رو میخونی، درباره این کلک صحبت میکنن که دقیقاً توی همون سالها، در سالهای 40 50 60 70 میلادی که میشه سالهای 30 40 50 60 خودمون، نه فقط در ایران ما، در تمام کشورهای
تحت نفوذ شوروی تمام کشورهای هدف شما میبینی این جنبش ملی سازی را میفته. تمام جاهایی که پولسازه برای کشور، ملی کردن صنایع نفت، گاز، ملی کردن معادن، منابع، همه چیز رو ملی کنید. اینا توی فاصله شهریور 20 تا 30 که مصدق میشه نخست وزیر، توی این فاصله 10 سال داره حزب توده، جاسوس‌های در واقع شوروی وارد مجلس ایران میشن. بعد یک فراکسیون بزرگی رو توی مجلس ایران شکل میدن. این فراکسیون میاد و طرح ملی کردن نفت رو میذاره وسط و وادار میکنن همه رو که ملی کردن نفت رو بپذیرن و حتی پادشاه ایران هم این طرح رو میپذیره. برای خود پادشاه هم جذابه این طرح، چون متوجه نیست چه اتفاقی داره میفته، چه بلایی دارن سرش میارن. جوانه، بی تجربه است و میگه خب اگه همه پولا بخواد بیاد بریزه تو کیسه همایونی ما پادشاهان، ما خودمون تقسیم میکنیم بین مردم. اصلا متوجه این بزرگ شدن دولت و کمونیستی شدن قدم به قدم حکومت ایران نیست پادشاه اون موقع. در جوامعی که کمونیستی هستن دولت بسیار بزرگه، دولت در همه چیز دخالت میکنه. در جوامعی که کپیتالیستی هستن، جوامع لیبرال دموکرات، دولت ها بسیار کوچکن. امنیت مردم رو فراهم بکنن، آرامش رو فراهم بکنن که مردم بتونن بیزنس کنن، زندگی بکنن در کنار، و دولت حق نداره تو زندگی مردم دخالت کنه. آزادی برای مردم باید وجود داشته باشه. جوامع کمونیستی درست نقطه مقابل اینه، دولت رو بسیار بزرگ میکنه که دولت تو همه چیز دخالت کنه و عملاً تمام آزادی ها رو از مردم بگیره. خب حالا اگر قرار دولت بزرگ بشه، احتیاج به چی داره؟ احتیاج به پول داره، چون باید کارمندهای خودش رو زیاد بکنه، حقوق این کارمندها رو بده، میزان دزدی‌های خودش رو باید بالا ببره و مردم باید زیر فشار باقی بمونن. دولت بزرگ از کجا میتونه پول بیاره؟ از ملی کردن. نفت که ملی میشه چی میشه؟ یعنی نفت میاد میره میریزه تو خیک دولت، تنها منبع درآمد ایران عملاً، و دولت بسیار پولدار میشه، بسیار بزرگ میشه و میتونه تو همه چیز مردم دخالت کنه. نیاز دولت به مردم از بین میره. در جوامع کپیتالیستی، در جوامع لیبرال دموکرات، دولت به مردم احتیاج داره، به رأی مردم احتیاج داره، به مالیات مردم احتیاج داره. در جوامع کمونیستی دولت چون همه چیز رو ملی کرده و مال خودش کرده، دیگه احتیاجی به مردم نداره. برای همین هر بلایی سر مردم میاره، براش مهم نیست مردم چی فکر میکنن درباره دولت. مردم اصلا پولی ندارن که بخوان مالیات بدن. همه پولها قبلا از منابع ملی کشور گرفته شده ازشون. عملاً قدم به قدم رفتن تا یک دولت کمونیستی در ایران ایجاد بکنن و بعد سر زمان لازم پادشاهی ایران رو زمین بزنن و اعلام جمهوری سوسیالیستی ایران بکنن. USSR میشه اتحاد جماهیر سوسیالیستی شوروی. از شهریور 20 تا 30 که داره مصدق میاد به قدرت میرسه، مصدقی که یواشکی توی اسفند 23 نامه‌ای رو به سفیر کبیر شوروی ماکسیموف مینویسه. هنوز نخست وزیر نشده، 9 سال قبل از مرداد 32 و تحت حمایت کامل حزب توده است همین مصدق. کتاب مصدق و موازنه منفی مجموعه سخنرانی‌ها و اسناد مربوط به فعالیت‌های سیاسی وی میباشد. در صفحات 241 تا 245 این کتاب، نامه محرمانه وی در زمانی که نماینده مجلس بوده برای فردی که سفیر کبیر شوروی نامیده می شود به نگارش درآمده است. اما تحقیقات ما نشان می دهد که میخائیل ماکسیموف مأمور ارشد سازمان امنیت شوروی بود که بعدها این سازمان کاگبه نامیده شد. جناب آقای ماکسیموف، سفیر کبیر دولت اتحاد جماهیر شوروی، پیغام جناب عالی توسط یکی از هموطنان به این جانب رسید و با اینکه تاکنون درک زیارت جناب عالی را ننموده‌ام، از لحاظ سمتی که در ایران دارید و احترام دولت مطبوع شما، اجازه می‌خواهم که از تأخیر عرض جواب که علت آن کسالت و پیشامدهای ایام اخیر بوده است، کتباً توضیحاتی عرض کنم تا در نقل قول تحریفی نشود و عرایض این جانب بدون تغییر به آن جناب برسد. داره میگه سفیر کبیر شوروی توضیح خواسته بود ازش که تو مجلس این سخنرانی که کردی چی بود. سفیر شوروی چقدر پرروه، میاد تازه یه نماینده مجلس هم که رفته تو مجلس داره صحبت میکنه ازش توضیح میخواد.
راجب نفت شمال که ابتکار پارلمانی این جانب موجب بدبینی و دلتنگی مأمورین اتحاد جماهیر شوروی گردید و حتی رادیو مسکو اسناداتی به این جانب داد که استحقاق آن را ندارم. لازم است عرض کنم که به دلایل تاریخی و تجربیات تلخی که از امتیازات داریم، موکلین من اصولاً با هر گونه امتیازی که راجع به منابع ثروت مملکت به داوطلبان غیر ایرانی در قلمرو ایران داده شود، خوشبین نیستند. یواشکی داره بهش میگه که ببین مردمی که به من رأی دادن از دخالت خارجی ها خوشحال نیستن و اینکه ما بیایم یه سری امتیاز رو به خارجی ها بدیم بعد جا افتاده توی مردم. داره براش توضیح میده که حواست باشه من چرا این کارو میکنم. و در جلسه 19 مرداد ماه 23 که به طور ناگهان دولت برای سؤال بعضی از نمایندگان راجع به مذاکرات امتیاز نفت با شرکت‌های آمریکایی به مجلس آمد و یکی از اعضای فراکسیون حزب توده چنین اظهار نمود: گزارش میده در واقع مصدق برای سفیر کبیر شوروی که نمایندگان کمپانی‌های نفتی آمریکایی با دولت ایران مذاکره کرده بودن و دولت وقت ایران میخواست این بحث رو بیاره توی مجلس مطرح بکنه. 3 سال قبلش حزب توده تشکیل شده، الان ما سال 23 بسیار فراکسیون قدرتمندی میشه در مجلس ایران و حالا حزب توده حافظ منافع شورویه در مجلس شورای ملی و ناراحت از این که چرا آمریکایی‌ها میخوان بیان امتیاز نفت بگیرن توی ایران. بنده و رفقایم با دادن امتیازات به دولت‌های خارجی به طور کلی مخالفیم. همانطور که ملت ایران توانست راه آهن خود را احداث کند، یقین دارم که با کمک مردم و سرمایه داخلی ما می‌توانیم تمام منابع ثروت این مملکت را استخراج کنیم. چون این بیان مطابق فکر من بود، لازم دانستم در این باب مطالعاتی عمیق کنم و از روی مدارک نظریات خود را مستدلاً در مجلس بیان نمایم. بنابراین مشغول طرح لایحه‌ای شدم برای اینکه هر وقت پیشنهاد امتیاز شرکت‌های آمریکایی در مجلس مطرح شود از آن استفاده نمایم. مصدق میگه من خیلی خوشم اومد از این حرف حزب توده‌ای ها و گفتم بشینم یه لایحه‌ای رو آماده بکنم که هر وقت که خواستن بحث امتیازات آمریکا رو بیارن من اینو بردارم برم علیهشون توی مجلس مخالفت بکنم با آمریکایی‌ها. خوشبختانه ورود آقای کافتارزاده به تهران سبب شد که داوطلبان آمریکایی از پیشنهاد خود صرف نظر کنند و فرصتی به دست نیامد که نظریات خود را در موضوع معادن نفت ایران در مقام مخالفت با شرکت‌های آمریکایی بیان نمایم. وقتی که مباحثه بین جناب ایشان و کابینه ساعد علنی شد، بسیار متاسف شدم از اینکه به دوستی ایران و شوروی که برای ایرانیان عوضی ندارد خللی برسد و از محبوبیتی که اتحاد جماهیر شوروی در اثر رویه قابل ستایش ارتش سرخ تحصیل کرده اند بکاهد. چون معتقدم که اتحاد جماهیر شوروی حق بزرگی بر ما دارد و ما را از مخاطره حیاتی نجات داده است. بلا فاصله بعد از ورود ارتش سرخ شوروی به ایران چه مخاطره حیاتی از دید مصدق از سر مردم ایران برداشته شد؟ رضا شاه. چون در تمام دوران رضا شاه مصدق دشمن خونی رضا شاهه و خوشحال از این بابت که ارتش سرخ شوروی کمک کرد رضا شاه از ایران بره. میل نداشتم ترتیبی پیش آید که از امتیاز شوروی در مجلس عنوان بشود و این جانب از نظر مخالفت نظریاتی اظهار نمایم. این بود که برای جلوگیری از چنین حادثه‌ای در جلسه 7 آبان 23 مجلس شورای ملی نطق خود را ایراد نمودم و برای اینکه راهی برای مذاکره باز شود طرحی اتخاذ و خاطر نشان نمودم که مخازن نفتی ما بدون اینکه امتیازی داده شود مورد استفاده صنایع شوروی واقع گردد. میگه اگر من در نطق 7 آبان سال 23 خودم در مجلس اومدم گفتم ما امتیاز ندیم به شوروی برای اینه که مردم من، موکلین من، کسانی که به من رأی دادن، من مصدق، مردم ایران نادونن دیگه، دوست ندارن مثلا ما امتیاز به خارجی ها بدیم، یه جورایی بد جا افتاده تو ایران. ما نیاییم یه کاری بکنیم که دادن امتیاز نفت شمال به شوروی تو مجلس مطرح بشه و خدایی نکرده یه وقت خللی وارد بشه به چهره شوروی و مردم مخالفتی بکنن و به جای این کار طبق طرح من ما بدون این که بگیم که نفت شمال رو امتیازشو میدیم به شوروی
خاطر نشان نمودم که مخازن نفتی ما، دقت کنید، بدون اینکه امتیازی داده شود مورد استفاده صنایع شوروی واقع گردد. همین اتفاقی که الان رخ داد که کلاً میبینید از منابع گازی میخوان استفاده بکنن تو شمال، در واقع در اختیار شوروی ها نیست، ولی روس ها اجازه برداشت نمیدن، در اختیار اونها قرار گرفته. این جمله یک جمله طلایی در اثبات خیانت مصدق به مردم ایران و خدمتش به شوروی هاست. این جانب به این ترتیب تکلیف نمایندگی خود را ادا کردم و از این حیث وجدانم آرام بود و از قبول مقام نخست وزیری که در آن موقع با اکثریت قریب به اتفاق به من تکلیف کردند امتناع نمودم و برای عدم قبول دلایلی داشتم که همان وقت اعلام نمودم. اما قبول بفرمایید رعایت دوستی ایران و شوروی و ملاحظه‌ای که مبادا با عقاید صریحی که نسبت به مسئله نفت اظهار کرده بودم روابط بین دو کشور را دچار بحران کنم در تصمیم من بی اثر نبوده است. در عین حال از وقتی که کابینه وقت ساقط شد در این اندیشه بودم که کمک مؤثری در حل مسالمت آمیز اختلاف کنم. اطلاع داشتم که می‌خواهند قانونی از مجلس بگذرانند که هر گونه مذاکره در موضوع نفت ایران تا مدتی بعد از خاتمه جنگ موقوف و ممنوع باشد. تشخیص من این بود که مبتکرین این فکر می‌خواهند باب مذاکره با اتحاد شوروی را مسدود کنند. در قبال این زمینه به نظرم رسید از یکی از نمایندگان مجلس که با محافل شوروی ارتباط داشت نظریات دولت شوروی را استفسار کنم که اگر برای معامله انحصاری خرید نفت حاضر باشند موقع مذاکرات در برنامه دولت پیشنهاد کنم و دولت آن را جزو برنامه خود نماید و وقتی که آن نماینده مجلس مربوط به محافل شوروی پس از مراجعه به مقامات شوروی اطمینان داد که شما فقط طالب محصول نفت ایران هستید و کیفیت تحصیل آن برای شما فرق نمی کند، هنگام شور در برنامه کابینه بیات در جلسه 7 آذر ماه 23 مجلس شورای ملی در ضمن نطق خود طرحی که در مجلس قابل قبول باشد و بتواند منظور ما را که مبتنی بر افکار عمومی ایران است و نظریات شما هر دو را تامین کند تهیه نمودم که منابع معدنی نفت به دست ایرانی استخراج شود و از این رو ماده اول طرح من اعطای امتیاز را به هر یک از دول یا شرکت‌های خارجی منع می‌کند و بر طبق ماده دوم دولت می‌تواند با هر دولتی که طالب انحصار خرید نفت باشد و طرز استخراج آن داخل مذاکره شود و با اطلاع مجلس شورای ملی قراردادی که مقتضا باشد منعقد نماید. یعنی طرف نماینده مجلس محمد مصدق قبل از اینکه بیاد کاری انجام بده اول از شوروی استفسار میکنه، ازشون اجازه میگیره، میگه آیا این به نظر شما موافق هستید ما بریم این کارو بکنیم یا نه؟ یعنی داره میگه من طرحی رو گذاشتم توی مجلس بیاد که طبق این طرح دست انگلستان رو از نفت ایران ببرم، چون انگلستان اون زمان در نفت ایران سرمایه گذاری کرده. شرکت‌های خارجی جدید که میخوان بیان، آمریکایی‌ها، جلوی ورود اونها رو بگیرم و بعد میگه وقتی از شما شوروی‌ها شنیدم که براتون واقعا مهم نیست که ما امتیاز نفتم بهتون ندیم، امتیاز نفت شمالو، ولی کل نفت شمالو بهتون بدیم، من گفتم خیلی خوب پس حالا این طرحمو بیام مطرح بکنم. و بسیار خوشوقت بودم که کار بغرنجی که مملکت را دچار تشنج کرده بود به این ترتیب تمام و به دوستی ایران و شوروی خدمتی توانستم بکنم. ولی وقتی دانستم که مامورین دولت شوروی اهمیت طرح ما را درک نکردند و از آن نتوانستند استفاده کنند، بلکه تظاهراتی در اطراف آن نمودند که قهراً به مقام معنوی اتحاد شوروی در ایران و بلکه در تمام مشرق ممکن است لطمه بزند و موجب مسرت سایر دول شود، بسیار متاسف شدم. جناب آقای سفیر، امیدوارم که نفرمایید. من به مقام و موقعیت شما بیش از خودتان علاقه‌مندم. علاقه من به موفقیت شما از نظر مصالح ایران است و چنانچه در مجلس علنا اظهار داشتم، گذشته شما ثابت کرده که هر وقت دولت شوروی از صحنه سیاست ایران غایب شده، روزگار ایران تباه شده است. در کدام دوره بود که دست روس‌ها از ایران بریده شد و حتی پادشاه دستور داد سمت لوله تفنگی در پارکی در گیلان را به سمت روسیه بگیرند
و به پسر خودش توصیه میکرد که به روس‌ها به هیچ عنوان اعتماد نکن، داره در دوره 20 ساله رضا شاه بزرگ رو میگه. تصدیق بفرمایید که قلوب ملت ایران از معادن نفت کافی تر است که در آن می توانید استخراج محبت نمایید. اگر رویه پسندیده‌ای که بعد از اشغال ایران ارتش شما و مامورین شما اتخاذ نمودند تعقیب و قلوب مردم را بیش از پیش مسخر کنید و فریب القاءات سخنچینان را نخورید، بین دولتین همکاری و حسن تفاهمی ایجاد خواهد نمود که بازار کسانی که از سوء تفاهم می‌خواهند استفاده کنند از رواج می‌افتد. و شما که برای حق و عدالت شمشیر از میان کشیده اید و در ایران خود را طرفدار حق نشان داده اید، صلاح نیست که غیر از این رویه دیگری اتخاذ فرمایید و مطمئن باشید که با تغییر این رویه جامعه را شیفته خود خواهید کرد. این نامه جز سند یک خیانت آشکار به امنیت ملی کشور ما در زمانی که کشور در اشغال ارتش سرخ است هیچ مفهوم دیگه‌ای نمیتونه داشته باشه و داره درباره سرمایه ملی کشور ما صحبت میکنه، درباره نفت. در ادامه زندگی مصدق تا ملی شدن نفت و تا 28 مرداد 32 شما شاهد هستید که داره همین نامه رو دنبال میکنه و تمام قولهایی رو که به سفیر کبیر شوروی در این نامه داره میده قدم به قدم و مو به مو داره این قولها رو اجرا میکنه و در نهایت در مرداد 32 تلاش میکنه که حتی پادشاهی ایران رو با یک کودتا زمین بزنه، با رفراندوم و کودتا و انحلال مجلس، و دیگه کاملا زمینش رو فراهم بکنه که حزب توده دو دستی ایران ما رو ضمیمه خاک اتحاد جماهیر شوروی بکنه. خب مصدق نخست وزیره، نفر اول کشور. نه، هیچ کس مصدق رو نفر اول کشور نمیدونه، نه قانون اساسی مشروطه، نه مردم، نه دنیا، همه میدونن نفر اول ایران شاهه. مصدق تحت لوای این قانون اساسی نخست وزیر کشور بوده. در ایران نخست وزیرها توی مجلس با انتخاب مردم نمیان بالا. در اصل 27 قانون اساسی مشروطه قوای مملکت به 3 شعبه تجزیه می شود. اول قوه مقننه که مخصوص است به وضع و تهذیب قوانین و این قوه ناشی می شود از اعلیحضرت شاهنشاهی و مجلس شورای ملی و مجلس سنا که میگه هر یک از این 3 منشأ حق انشاء قانون را دارد. یعنی هم شاه حق داره قانون وضع بکنه، هم مجلس شورای ملی، هم مجلس سنا. شاه قانونگذاره. دومی میگه قوه قضاییه که قوه قضاییه هم بعدن تو اصول مختلف توضیح میده که شاهی که قضات رو مشخص میکنه، شاهی که دادستان رو، همه اینها رو همه رو داره شاه مشخص میکنه. از همه مهمتر سومی قوه اجراییه است که تو نص صریح قانون اساسی مشروطه نوشته شده قوه اجراییه که مخصوص پادشاه است. در اصل 46 از متمم قانون اساسی مشروطه که میگه عزل و نصب وزرا به موجب فرمان همایون پادشاه است. اینکلودینگ نخست وزیر فقط توسط شخص پادشاه میتونه انجام بشه. وقتی که حالا نخست وزیر میشه مصدق، حالا مرحله بعدی عملیات شوروی ها باید انجام بشه. باید پادشاهی ایران رو زمین بزنن. در همون تابستون سال 30 طرح اول رو میریزن، شکست میخوره و دائم هی طرح، برنامه، کودتا، توطئه، هی بخوان به هر شکلی اولا بین نخست وزیر و پادشاه رو شکراب بکنن، درگیری های شدید ایجاد بکنن، دولت و نهاد پادشاهی بینشون فاصله سنگین بیفته تا تو مرحله بعد مصدق رو بندازن جلو که حالا مجلس رو منحل کنه. رفراندوم اعلام شده توسط مصدق در تاریخ 12 مرداد 32 در تهران و 19 مرداد 32 در سراسر کشور برای انحلال 17مین دوره مجلس شورای ملی در هیچ کجای قوانین کشور و قانون اساسی مشروطه پیش بینی نشده بود و از اساس چنین اقدامی غیرقانونی بود.
اینکه در این رفراندوم 99.94% رای دهندگان با نخست وزیر موافق بودند و تنها 0.6% با آن مخالفت کرده اند و تنها 4 رای باطل در تمام کشور وجود داشته است، با هیچ منطق دموکراتیک و یا حتی هیچ منطق ریاضیات جور در نمی آید و خبر از یک مهندسی بسیار گسترده در آرای مردم در انتخاباتی از اساس غیرقانونی می دهد. 28 مرداد اصلا کودتایی نبود که کسی بیاد بکنه، چون بعد از اینکه میگفتن کودتا بود میگفتن آمریکایی‌ها اومدن کودتا کردن، انگلیسی‌ها اومدن کودتا کردن. بعضی وقتا همین سوال هم پیش میومد، میگفتن ای آقا مادلین آلبرایت وزیر خارجه آمریکا اومد عذرخواهی کرد، اوباما اومد عذرخواهی کرد، هیلاری کلینتون عذرخواهی کرد، بیل عذرخواهی کرد. آدمای بی سواد بی شعوری بودن، آدم‌هایی بودن که تحت تعلیمات نایاکی‌ها همه اینها گول خوردن. حتی آمریکایی‌ها تا حد وزیر خارجه آمریکا گول اینها رو خورد. نگرانی از توطئه حزب توده ایران که توسط سازمان امنیت شوروی هدایت میشد به حلقه شاه، طرفدارانش، میهن‌پرستان و حتی دوستان و متحدان سابق مصدق خلاصه نمیشد. بیش از همه دولت ایالات متحده آمریکا که تلاش میکرد تا با تقویت آزادی و دموکراسی در ایران بر پایه آنچه آرمان فرانکلین روزولت رئیس جمهور ایالات متحده بود که ایران را به الگویی برای تمام کشورهای عقب نگه داشته توسط استعمار شوروی و انگلستان تبدیل کند، نگران بود که سازمان امنیت شوروی با انداختن کشور ایران به دام کمونیسم راه را برای آلوده کردن تمام منطقه به این ایدئولوژی خوشخط و خال اما زهراگین باز کند. در اسنادی که 60 سال بعد از ماجرای 28 مرداد 32 خورشیدی از آرشیو محرمانه سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا منتشر شده است، این نگرانی به وضوح دیده می شود. این اسناد مورد سوء استفاده بسیاری از رسانه‌های چپگرا قرار گرفتند تا اثبات کنند که سازمان سیا در این ماجرا نقش داشته است. نمونه ای از این رفتار را در نحوه پوشش خبری بخش فارسی BBC پس از انتشار یکی از جدیدترین اسناد سیا میتوان مشاهده کرد. این رسانه با ترجمه بخش‌هایی از این سند وانمود کرده است که ماجرای 28 مرداد یک کودتای آمریکایی برای سرنگونی دولت قانونی مصدق بوده است، در حالی که در این سند چنین چیزی دیده نمی شود. اتفاقاً در بخشی از این سند که ترجمه و منتشر نشده است، به خودجوش بودن اعتراضات مردمی در حمایت از حکومت شاه و مخالفت با رفتارهای رادیکال نخست وزیر اشاره می شود. نگاه دقیق تر به این سند نشان می دهد که سازمان سیا قصد انجام اقدام غیرقانونی نداشته است و تلاش می کرد تا از طریق قانونی و دموکراتیک شاه را مجاب کند که ادامه نخست وزیری مصدق به نفع هیچ کس نخواهد بود. در صفحه 10 از گزارش سازمان سیا که در سال 1954 میلادی برابر با 33 خورشیدی به صورت محرمانه تهیه شده بود و تا 60 سال پس از ماجرای 28 مرداد یعنی سال 2013 میلادی محرمانه باقی مانده بود، آمده است: در 19 آگوست 1953 میلادی یا 28 مرداد 32 خورشیدی تظاهرات چشمگیری در حوالی بازار در حمایت از شاه شکل گرفته بود. این تظاهرات آنگونه که به نظر می رسید به صورت خودجوش آغاز شده بود که نشان از قدرت و منزلت اساسی شاه در بین مردم داشت. همچنین آگاهی عمومی نسبت به اقدامات مخرب کمونیست‌ها و برخی از اعضای جبهه ملی که پشت نقاب جمهوری خواهی پنهان شده بودند را به تصویر می‌کشید. خب وقتی که یک بلوک سیاسی در قدرت، مصدق و یارانش علیه شاه که حاکم کشوره دارن توطئه میکنن، به این میگن کودتا. پس کودتای کی علیه کی؟ مصدق در 25 مرداد علیه پادشاه کشور کودتا میکنه که پادشاه رو برکنار کنه، نهاد پادشاهی رو از بین ببره در ایران و با توطئه توده‌ای ها یک حکومت دموکراتیک خلق در ایران روی کار بیاره. حکومت هایی که اتحاد جماهیر شوروی توی کشورهای مختلف دنیا داشت اینها رو تجربه میکرد. مصدق توسط پادشاه ایران
منصوب شد به عنوان نخست وزیر و فقط توسط پادشاه ایران میتونست از نخست وزیری برداشته بشه و اصلا در قانون اساسی مشروطه اصلا وجود نداره یک همچین چیزی که نخست وزیر حق داره بیاد مجلس منحل کنه یا حق داره بیاد رفراندوم برگزار بکنه و مصدق میاد همه این کارهای غیرقانونی رو انجام میده. شاه هم یه دستخط نوشت محمد مصدق تو برکناری دان. این اتفاقی بود که در مرداد سال 32 داشت رخ میداد. سازمان‌های اطلاعاتی دستشون رو خوندن. در 25 مرداد CIA اخطار داد، انگلستان هم اخطار داد، گفت پادشاه حواست هست اینو دارن کودتا میکنن. ولی حتی این که میگن CIA و انگلستان اومدن کودتا کردن در 28 مرداد، اونا شروع کردن برنامه ریزی که آقا اگر اینا قراره کودتایی بکنن چه جوری میتونن جلوی اون کودتا رو بگیرن برای کمک به پادشاه ایران که حاکم بر کشوره. چرندیات و چرت و پرتا چی بود توی تمام این سالا به خورد ما دادید؟ تلویزیون رفتید، فیلم ساختید، فلان کردید، روزنامه نوشتید، کتاب نوشتید، تمام روشنفکران دروغگوی کمونیست چپگرای اسلامگرا 70 سال به نسل‌های مختلف دروغ گفتید که کودتایی بود که آمریکا کودتا کرد و حالا همه اسناد میاد بالا. جامعه رو کاملا به دو قاچ تقسیم کردید، این دو قاچ رو انداختید به جون همدیگه و این وسط هم اون جریانی که به اسم جبهه ملی شکل گرفت، جبهه ملی نقاب و بر می‌داشت اون پشت توده یا نشسته بودن، این جریان در تمام نهادهای کشور نفوذ کرد. روس‌ها در عرصه بین الملل شطرنج بازی میکنن، آمریکایی‌ها دومینو. آمریکایی‌ها خیلی ساده میبینن قضیه رو، ولی روس‌ها با اون پیچیدگی‌های شطرنج بازی میکنن. یک جایی با اسب بازی میکنن دیسترکت کنن، یک جایی با فیل میرن، یک جایی وزیرشون رو میذارن زده بشه که سرباز یک پیاده برسه به مهره آخر و اون پیاده بشه وزیر و بتونه کیشمات کنه. دقیقاً این بازی شطرنج رو روس‌ها با مهره‌های خودشون کردن، با چریک‌های فدای خلق که مهره مستقیم روس‌ها بودن، با سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی، با خود آخوندهایی که داشتن تو کمپ‌های مختلف شوروی تعلیم عملیات نظامی میدیدن، یا آخوندهایی که رفتن به مرکز پرورش جاسوس پاتریس لومونبا در مسکو. همه اینها مهره‌های بازی هستند. اون مهره چینی‌هایی که در داخل دربار کردن، پسردایی ملکه ایران رو دارن، رئیس دفتر ملکه ایران رو دارن، یعنی رسما روس‌ها مهره‌های مختلف چیدن. یکی از این مهره‌ها هم همین حزب توده است. 70 ساله نسل‌های مختلف رو دارن بهشون دروغ میگن که آمریکا رو خراب کنن توی بین مردم ایران، چون آمریکا بهترین دوست ما بوده. در تمام تاریخ روابط سیاسی ایران و آمریکا ما اینو داریم میبینیم. 28 مرداد رو تازه پشت سر گذاشتیم، 70مین سالگردش. چون 28 مرداد رو ما نمیتونیم توی روز 28 مرداد یا 25 مرداد تا 28 مرداد 32 بهش نگاه بکنیم. چرا هیچ کس تا به حال به نامه مصدق به سفیر کبیر شوروی نپرداخت؟ توی 10 سال گذشته از وقتی که کتاب رفیق آیت الله نوشته میشد، من مصاحبه‌هامو شروع کردم تا بعد که کتاب بیرون اومد تو 7-8 سال گذشته و دائم در این مورد صحبت کردیم که ثابت کردم براشون بابا جان 28 مرداد اصلا کودتا نبود، لامصب ولمون کنید، آمریکا رو هم ول کنید. هی راه افتادید هی میگید 28 مرداد کودتا بود و آمریکا کودتا کرد. ما رو مسخره می‌کردن، همه چیز بهمون میگفتن. اما امروز همه کارشناسان جهانی در تمام رسانه‌های درون و بیرون همه با هم متفق القول میگن که 28 مرداد کودتا نبود. گویا اینا از اول میدونستن، ولی تو این 2-3 سال کلاب هاوس هم که همه این کارشناسای تاریخ به ماها فوش میدادن که میگفتن نه ماها متوهمیم که فکر میکنیم 28 مرداد کودتا نبود، همه اونها یه دفعه گویا اینا صاحبان این ایده هستند که 28 مرداد از اساس کودتا نبود. دروغ‌های بزرگ تاریخی به ما گفته شد و خیانت‌های بسیار بزرگی انجام شد. خائنین قهرمان نشون داده شدن به ما. و چقدر طول کشید تا ما بتونیم همه تاریخ رو با هم بخونیم، تمام فکت‌های تاریخی رو با هم مثل پیس‌های پازل کنار هم بچینیم، تصویر رو ببینیم، بنویسیم، بذاریم جلوی بچه‌های نسل بعد که دیگه بچه‌های نسل بعد
اون گولی رو نخورن که پدر بزرگ مادر بزرگ هاشون و پدر مادرهاشون خوردن با دروغ های بزرگ تاریخی.